توضیحات مختصری بدم. ابتدا اومدیم خط تراز زدیم رو تمام ستون‌ها، ارتفاع زیر تیرهامون رو از توی نقشه اومدیم به دست آوردیم. توی نقشه ارتفاع روی سقف معمولا بهمون میده، زیر تیرها رو نمیده. میایم ارتفاع تیرها رو با توجه به اون نقشه‌مون کم میکنیم از ارتفاع روی سقفمون. مثلا اگه تیر 50 سانتیه از ارتفاع نهایی ما که تا روی سقف داده کم میکنیم. بعد میایم ضخامت این چوب 2 سانتی، این چوب 5 سانتی و این لوله 5 سانتی رو کم میکنیم و خط زیر لوله ها رو به دست میاریم. بعد که خط زیر لوله ها رو به دست آوردیم لوله گذاری میکنیم و بعد این چوب های 5 در 10 رو قرار میدیم و بعد هم چوب های کفیمون رو قرار میدیم. گاهی اوقات هم این چوب های 5 در 10 به این کفی ها میخ میشن که بتونیم راحت تر اجرا کنیم. و گاهی مثل این پروژه که اینجا میبینید ممکنه در یک جهت لوله گذاری نشه. الان این جهت لوله گذاری انجام شده ولی در این جهت همونطوری که میبینید لوله قرار داده نشده، یعنی جک ها مستقیما زیر چوب ها قرار گرفتن. به این شکل هم میشه ولی به شرطی که این چوب ها یه تیکه باشن، یعنی چوب کفیمون کاملا یه تیکه باشه و فاصله جک ها هم کم باشه که این کفی ما شکم نکنه و مقاومتش کم نشه. ولی به صورت اصولی باید حتما این لوله ها رو قرار بدیم که خط تراز ما و محکم بودن زیر تیرهای ما تضمین شده باشه که موقع بتون‌ریزی مشکلی برای ما پیش نیاد. همچنین لوله ها به ما کمک میکنه که این تیره به سمت چپ و راست حرکت نکنه، چون لوله اینجا چسبیده به ستون، اونجا هم چسبیده به ستون و این راستای ستون رو حفظ میکنه، چون چوب ها با سیم به این لوله بسته میشن و این لوله کمک میکنه که این تیره به سمت داخل حرکت نکنه و لوله اینوری هم کمک میکنه که این تیر به سمت بیرون حرکت نکنه. پس گذاشتن لوله ها کاملا الزامیه، مگر اینکه در موارد خاصی میتونیم لوله ها رو قرار ندیم. یه نکته دیگه که باید در مورد لوله ها بگم اینه که این لوله ها طولشون معمولا 6 متره، یعنی به صورت استاندارد توی بازار 6 متری هستن. اینجا اگه دقت کنید تا اینجا میاد و اینجا یه تیکه دوباره بهش اضافه میشه، یعنی اگه دهنه ما بیشتر از 6 متر باشه مجبوریم یه تیکه دوباره بهش اضافه کنیم. اینجا هم به همین صورت تا اینجا میاد و یه دونه دیگه اینجا بهش اضافه میشه تیکه که معمولا ممکنه 1 متری، 2 متری یا 3 متری باشن. موقعی که لوله پایینی رو قرار میدیم اولین لوله کنارش یه جک قرار میدیم، یعنی لوله رو با جک مهار میکنیم در انتها هم به همین صورت و بعد هم این لوله ها رو با سی میبندیم به این آرماتورها که این لوله ها نگه داشته باشن. پس اون خط تراز ما کمک میکنه ابتدا و انتهای این تیرها رو بدونیم تو چه ارتفاعی با جک ها مهار کنیم و بعد هم جک های مابین با فاصله 1 و 20 تقریبا از همدیگه قرار میدیم. اگه دهنه بزرگ بود مثلا دهنه 8 متری بود و تعداد جک های بیشتری هم داشتیم و ارتفاع تیرمون هم زیاد بود، مثلا تیرهای 60 سانتی یا بیشتر، چون وزن تیرها بیشتر میشه بهتره که فاصله جک ها رو کمتر کنیم، مثلا 90 سانت ببندیم. تمام این جک ها هم دو قسمتش با این لوله ها مهار میشه. خب این قالب بندی برای زمانی که ما قسمت پایین تیر رو از چوب استفاده میکنیم، چون میتونیم از قالب های فلزی هم استفاده کنیم که در ادامه توی فیلم کامل بهتون نشون خواهم داد. خود این لوله هم دو مدل توی بازار هست، معمولا میگن لوله‌های سبک و لوله‌های سنگین. لوله‌های سنگین به طور معمول 16 کیلویی هستن، لوله‌های سبک 14 کیلویی هستن. خب بهتره هم لوله‌های سنگین استفاده کنیم که این لوله‌ها تاب نداشته باشن و موقع فشار بتون هم خم نشن، چون تاب داشتن و خم شدن لوله‌ها باعث میشه که این قسمت پایین تیر ترازش به هم بخوره. پس استفاده از لوله‌های کاملا صاف، یعنی موقعی که لوله‌ها رو می‌خوایم استفاده کنیم یه نگاه چشمی میندازیم که لوله‌ها تاب نداشته باشن و استفاده از لوله‌های سنگین بهتره. خب بریم این مراحل رو روی فیلم کامل ببینیم. همونطوری که گفتم اولین مرحله لوله گذاری هست. برای لوله گذاری هم میتونیم از لوله‌های داربستی استفاده کنیم که مقطعشون دایره شکله، هم میتونیم از پروفیل قطی استفاده کنیم که مقطع مستطیل شکل دارن و معمولا از پروفیل های 5x8 استفاده میشه، یعنی یک ظلش 5 و یک ظلش هم 8 سانتی متره. اول لوله‌های سمت پایین گذاشته میشه، بعد لوله‌هایی که روی اون قرار میگیره در مرحله بعد، یعنی اون تیرهای متقاطع، لوله‌هایی که قرار رو قرار بگیره در مرحله دومه. پروفیل‌های قطی هم دقیقاً عین همون لوله‌های داربستی طولشون 6 متری است.
فاصله جک ها به طور استاندارد از همدیگه 1.20 ولی اگر طول تیرتون خیلی زیاده بهتره فاصله رو کمتر کنیم، مثلا 90 سانت در نظر بگیریم. همیشه ابتدا اول و انتهای این لوله گذاری جک گذاشته میشه و فاصلش از همون خط تراز در نظر میگیرن و بعد هم میان جکای مابین رو قرار میدن. خیلی مهمه که این پروفیل ها یا اون لوله های داربستی موقعی که شما روی کار میخواین ببندید توجه کنید که تاب نداشته باشه. چون اگه تاب داشته باشن باعث میشه تیر شما شکم داشته باشه و بعد هم تاب گیریش روی کار سخته. توی این یکی پروژه میبینید که برای لوله گذاری از لوله‌های داربستی استفاده شده. لوله‌های داربستی قطرشون 5 سانتی متر. بهتره در وسط این لوله گذاری دو تا از جک‌ها رو به صورت اوریب قرار بدین. این کمک میکنه که این لوله گذاری شما موقعی که تیر رو سوار میشه شکم نکنه، یعنی به سمت چپ و راست هدایت نشه و استحکام بهتری داشته باشه. موقعی که نیرو روش قرار میگیره به سمت چپ و راست عین قایق تکون نخوره. همونطوری که میبینید توی دهانه‌های بزرگ بهترین کار انجام بدیم. توی تصویرم میبینید توی این دهانه بزرگ که تیرهای بلندتری داریم دو تا جک ها رو در وسط این دهانه به صورت اوریب متصل میکنم به لوله ها.